به نام حق و به یاد شهدا امروز چهارشنبه اول قوس 1396 دی لنده لوملی دیالسوش وجنویم کال مطابق 22 نوامبر 2017 دی نوامبر دوشتم 2012. من در فامیل های ریشخور هستم. آخرین نقطه فامیل های ریشخور در مسجد شریف هستیم. آمدیم تا از پول خانم شگوفه نکزاد، از پول آقای عبدالسمیع نادری، از پول خانم مستوره، از پول آقای وحیدالله ندیم کمک کنیم. اینها هموطنانی است که مردم و ملتشان فراموش نکردند. قطره قطره کمک روان میکنند. $100، $200، $300، $360. این پول ها را ما قطره قطره جمع میکنیم تا دریا شود و امروز به هر یک اینها هزار افغانی کمک میکنیم. گران هیوادوال و دا هیوادوال و چنون میواخیستل آقای شگوفه نکزاد، شاغل عبدالسمیع نادری، همدارنگه شاغل عبدالحمید ندیم، آقای مستوره، دوی مرستلی جریدی لزره، 15 زره، 60 زره، 10 زره افغانی مرستلی جریدی ساسک مجدار طولو او بیا دی هیوادوالو سره مرستی کو. 1000 افغانی چیز نیست، اما 1000 افغانی برای یک فامیل عادی شکر یک سالشان میشه. شما تصور کنید که هموطنان ما که اکثرشان خشک با چای میخورن، همین چای شیرین باشد، به جایی که نان خشک با چای تلخ بخورن، همین نان خشک با چای شیرین بخورن. این یک ثواب بزرگ است. گران وادوالو 1000 افغانی که چی دیوادی کرنه دی پاره دیوکال دی شکر پیسیش دیادیش پاش میاش دی چای پیسیش. من در بعضی خانه هموطنان رفتیم، چای که میندازن مثل آب است، به خاطر که امکانات مالی ندارن که مثلا یک کمی بیشتر چای بندازن، فقط یک کمی رنگش تغییر میکنن. این 1000 افغانی میشود که 6 ماه شکر یک فامیل به عهده بگیرن. زمستان در حال آمدن هستند. ما نیاز داریم که حداقل اگر بتونیم یک فامیل خانهشان گرم کنیم، بزرگترین ثواب است که اما نانی که میخورد در هوای سرد با حالت لرزان نخورد، اما در حالت در هوای گرم بخورد، ثواب بزرگ است. اینجا میرسیجی گرانی وادوالو مشکوالی شو چی دیو کرنه دی پاره که نشش کوری دی زرگونی وادوالو دی پاره حداقل کولی شو چی دیو کرنه دی پاره دی لرگی پیسی ورکوچی جمعی په توده هوا خپل اتاق خپل کور که چای کوچ دودی دی هم هغه په توده هوا وخوري. ډیر غټه ثواب. اساسي دلیل چې پرکیږي شفافیت او حساب دهی ده. دا هیوادوالو د تحقیر په سترګو مګورئ، هیڅ بدکار نه دی کړی دی. دوی ولی شرم وخوري؟ شرم موږ باید وخورو چې د دوی لاس نه نیسو او د دوی سره په خپل وس او توان منست نکړو. اساسي دلیل منتشر میشه این است که حساب دهی و شفافیت رعایت شود. کسایی که پول روان میکنن بدانند که پولشان رسیده، پولشان به افراد مستحق بدون تعصب قومی، زبانی، مذهبی و غیره توزیع شده. هیچ فرقی بین انسان زخمی نباید کرد. دینش هرچه باشد، قومش، زبانش، مذهبش، ایدئولوژیش، تنظیمش، ملیتش، کشورش. چیزی که مهم است در قلب من، در زبان من، در عمل من این است که یک انسان زخمی باشه و برای زخم یک انسان زخمی ما باید مرهم بگذاریم بدون که سوالات دیگر از خود و یا از زخمی کنیم. حق هیوادوال چی تپیده، حق انسان چی تپیده، موج دیگه پس زخم باید و مرهم کشیدو او دیزان پشتن و نکو چی دادی کل قوم، جبه، تنظیم، مذهب، سیمه، دین، آیین او هیواد دی بلگی پرتو بده. هموطنان عزیز، ما بدون شما هیچ کار نمیتونیم. یعنی کمک های شماست. تا زمانی که من مجرد بودم در وزارت پلان، تمام ماش خود را در وکالت من قسمت زیادی از ماش خود را فعلا که متأهل هستیم. خداوند 2 تحفه بزرگ به ما داده، 2 دختری نازنین به ما داده. ما مجبور هستیم چون حقی فامیل من هم است که یک مقدار پول خود برای آنها مصرف کنیم. بنابراین از پول خود قسمتش ما به مردم کمک میکنیم. دیر ممنون، تشکر از توجه شما. نقطه دیگر، همیشه پولی که روان میکنیم چی توسط افراد، چی از طریق وسترن یونیون، چی از طریق مانیگرام یا از طریق صرافی تعقیب کنیم. بعضی وقت هست که پول به ما نمیرسد. اگه کسی برگشت بود پول به من داده، سند بخواین، چون هر پولی که به من کسی میدهد من سند میدهم که در آن سند، در آن ورق امضای من است، آدرس ایمیل من است، آدرس فیسبوک است، عکس من است. هغه سره چې وایي چې بشر دوست مرست ورکړی یو د تاسو مرست ماته ورکړی دی، هر عمر د هغه نه سند واخلئ چې د ما لاسلیک ده، د ما د ایمیل او فیسبوک پټی ده، او همدارنګه د ما انزور ده.
که تاسې د وسیلو له لارې یا د بانک له لارې یا د صرافي له لارې د هر لارې چې تاسې پیسې ماته لیږئ هغه تعقیب وکړئ د ما سره لیک ونیسئ چې تاسې پیسې ماته رسېدلې دي او که نه دي رسېدلې که تاسې پیسې د ویسټرن یونین په جیب پاتې شي یا د صراف په جیب پاتې شي یا د هغه سړی چې تاسې کابل ته راځي هغه ته پیسې ورکوئ د هغه په جیب پاتې شي خو دا یو غټه ظلم هم د تاسو سره ده او هم د بېوزلو خلکو سره ده ځکه چې دا پیسې هغوی ته نه رسیږي. هموطنان عزیز اگر شما تعقیب نکنین با من تماس نگیرین که پولتان رسیده یا نرسیده این پول یا در جیب صراف میماند یا در جیب ویسترن یونین میماند یا در جیب افرادی که به دستش پول روان کردین یا در حساب بانکی مشکل خلق میکند. این پول این ظلم میشود به خاطر که از جیب شما که بازار زحمت پیدا میکنید بیرون میشود به جایی که به جیب افراد مستحق برسد در جیب مثلا ویسترن یونین میماند یا صراف میماند و امثال هم. پس همیشه با من در تماس شوین تا اطمینان پیدا کنین که پول شما رسیده و فیسبوک های ما را در و ویدیوهای ما را در فیسبوک ببینید تا مطمئن شوید که پول شما توزیع هم شده. بر اساس یک ویدیو قضاوت نکنید. بعضی یک ویدیو رو میبینه که مثلا ما به پشتون کمک میکنیم فورا میگوید بشردوست فقط به پشتون کمک میکند یا به تاجیک کمک میکند یا به هزاره. امروز مثلا در این مسجد خوشبختانه از هر قوم و مذهب و منطقه و ولایت‌ها و ولسوالی‌های افغانستان تشریف دارند. تشکر. ممنون. مهربان هستید. 70,000 افغانی کشیدم نمایندهشان حساب کردن او 11,000 افغانی ده دوی استازو شمیرلی دی هر یو ته 10,000 افغانی ورکو. ډیره مننه. خارجان کجا میری؟ نوجایشون دو تا 500 است. دو تا 500 1000 افغانی میشه. 1500. خارجان برگ ثبت توفی درویش صحبت نه. صحبت نه همینجا باشه که ثبت شد. برگ ثبت توفی درویش خارجان. برگ ثبت توفی درویش. برگ ثبت توفی درویش. برگ ثبت توفی درویش خارجان. برگ ثبت توفی درویش. برگ ثبت توفی درویش خارجان. برگ ثبت توفی درویش خارجان. برگ ثبت توفی درویش. برگ ثبت توفی درویش خارجان. برگ ثبت توفی درویش. برگ ثبت توفی درویش خارجان. برگ ثبت توفی درویش. برگ ثبت توفی درویش خارجان. برگ ثبت توفی درویش. برگ ثبت توفی درویش خارجان. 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 برگ ثبت توفی درویش. برگ ثبت توفی درویش. برگ ثبت توفی درویش خارجان. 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 برگ ثبت توفی درویش خواهش میکنم. برگ ثبت توفی درویش خارجان. برگ ثبت توفی درویش. برگ ثبت توفی درویش خارجان. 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 بیاین شما برای برگ ثبت توفی درویش. برگ ثبت توفی درویش. کاکا جان ماما جان برگ ثبت توفی درویش. برگ ثبت توفی درویش ماما جان. برگ ثبت توفی درویش کاکا جان. برگ ثبت توفی درویش کاکا جان. برگ ثبت توفی درویش ماما جان. برگ ثبت توفی درویش ماما جان. برگ ثبت توفی درویش کاکا جان. برگ ثبت توفی درویش. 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 خواهش می‌کنم برگ ثبت توفی درویش. برگ ثبت توفی درویش. برگ ثبت توفی درویش. برگ ثبت توفی درویش ماما جان. برگ ثبت توفی درویش. برگ ثبت توفی درویش کاکا جان. برگ ثبت توفی درویش. برگ ثبت توفی درویش کاکا جان. برگ ثبت توفی درویش. یه هم به نمایندگی آمده. خب برگ ثبت توفی درویش. برگ ثبت توفی درویش کاکا جان. برگ ثبت توفی درویش. برگ ثبت توفی درویش کاکا جان. برگ ثبت توفی درویش. فقط 69,000 افغانی توزیع کرد. 69,000 افغانی صحبت 69,000 افغانی توزیع کردیم. 90,000 افغانی ویشل شویدی. 1,000 افغانی مانده که در بیرون کسی است که کمک کنیم میشود. 70,000 افغانی زر افغانی پاتې ده چې دلته یو سړی ده یو هیوادوال ده دغه سره مرسته وکړو او 1,000 افغانی کیږي. تشکر. سلام. این خو برای تو نمیاد. بگی بابام بدم. به این میدی؟ درویش 70,000 افغانی او 11,000 افغانی. این خواهرم ناوقت آمد 71,000 افغانی یا 11,000 افغانی. خداحافظ.